معجزه خود تو هستی، دقیقاً اون معجزه‌ای که دنبالش هستی تو خودته. چه موقع متوجهش میشی؟ موقعی که بخوای شکوفاش کنی. اون معجزاتی که تو منتظری از بیرون سر راحت قرار بگیره، در درون تو قرار گرفته. چه موقع سر راحت قرار میگیره؟ موقعی که تلاش کنی، موقعی که پشت کار داشته باشی و اون معجزاتی که دنبالش هستی رو خودت میتونی بسازی. پس رویاهاتو بساز، براشون تلاش کن و به جای اینکه با حرف هر کسی ناامید بشی یا بخوای از حرف دیگران انرژی بگیری، خودت موتور محرک باش. خودت اون سوخت و انرژی باش که واسه ادامه مسیر بهش نیاز داری. و اگر خودت پشتیبان و حامی خودت باشی، مطمئن باش هیچ کس نمیتونه کاری بکنه که تو زمین بخوری، چون کسی که انرژی هایی که لازم داره رو از درون خودش میگیره، هیچ وقت نیاز پیدا نمیکنه که اینو بخواد از اطرافیانش دریافت بکنه.